تیتر اول امشب: نفتکش‌های یونانی با پرچم لیبریا با نفت ایران عازم ونزوئلا تحت توقیف آمریکا. رمزگشایی از داستان این 4 کشتی تا لحظات دیگر. دستگیری فردی در ایران که واکسن کرونا را پیش فروش می‌کرد، واکسنی که وجود خارجی ندارد. و 43مین سالگرد خداحافظی سلطان. یادبود الویس پریسلی، هنرمند بی همتا زیر سایه کرونا. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. فاینانشال تایمز در گزارشی نوشته مالک یونانی 4 کشتی حامل نفت ایران به طور داوطلبانه اونها رو تحویل مقامات آمریکایی داده. این روزنامه به نقل از مقامات آمریکایی نوشته این اقدام نتیجه تلاش برایان هوک، نماینده ویژه پیشین آمریکا در امور ایران بوده. این روزنامه به نقل از هوک نوشته این اقدام یک پیام روشن به صنعت دریانوردی میفرسته که از انجام هر گونه تجارتی با رژیم ایران اجتناب کنه. ارزش محموله سوختی توقیف شده 40 میلیون دلار برآورد شده. در طول برنامه تیمی از خبرنگاران و کارشناسان ما را همراهی میکنن، اما پیش از همه اجازه بدید بریم به واشنگتن دی سی. خبرنگارمون آرش علایی جزئیات بیشتری داره از نحوه توقیف این کشتی ها. همونجور که شما گفتی مطبوعات آمریکایی هم به این مطلب پرداختن، به خصوص واشنگتن پست و نیویورک تایمز گزارش‌های مفصلی نوشتن در مورد این 4 تانکر. این چیزی است که ما در مورد این تانکرها میدونیم. 2 تا از این تانکرها در اقیانوس اطلس از طریق پمپاژ تانکر به تانکر سوختشون رو منتقل کردن. وقتی حرکت میکردن به سمت ونزوئلا مسیرشون تغییر دادن، به سمت آمریکا اومدن. 2 تا تانکر دیگر در دریای عرب که جنوب دریای عمان هست. نیویورک تایمز نوشته که امریکایی ها گذاشتن که این 2 تا کشتی که با پرچم لیبریا هم حرکت میکردن از ایران تا اونجا که میتونن دور شن که احتمال درگیری نظامی رو به 0 برسونن. نیویورک تایمز در ضمن میگه این که ایران روز 4 شنبه نیروهای سپاه پاسداران رو فرستاده که از طریق هلیکوپتر بپرن روی عرشه یک تانکر لیبریایی و اون رو متوقف کنن، اشتباه ایران بوده که فکر کرده این سوخت خودشه، بنابراین رفته که اون سوخت رو نجات بده، ولی بعد 5 ساعت متوجه شدن که تیرشون به سنگ خورده. امریکا میگه که این پول هایی که از فروش این نفت حاصل میشه به یک صندوقی میریزه که این صندوق مال قربانیان حملات تروریستی است که از طریق جمهوری اسلامی انجام شده. این رو با هم باید اضافه کنم که ما در ایران اینترنشنال به وزارت خارجه آمریکا ایمیل زدیم، مخصوصا از دفتر خانم مورگان اورتگاس، و از ایشون خواستیم که با ما مصاحبه کنن تا در این زمینه اطلاعات بیشتری بگیریم. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. همونطور که آرش هم اشاره کرد چند روز پیش بود که خبر رسید که این 4 نفتکش که محموله سوخت ایران رو برای ونزوئلا هم می‌کردن به درخواست آمریکا ولی داوطلبانه راهشون رو به سمت هیوستن در تگزاس کش کردن. حالا ببینیم این نفتکش‌ها از کجا اومدن. اونچه که میدونیم اینه که اینا از چند وقت پیش چراغ خاموش راه افتاده بودن اینجا توی کیپ ورد، کشوری کوچک در غرب آفریقا، ردیابی شدن و مقامات آمریکایی اونها رو توقیف کردند. مالک یونانی نفتکش‌ها که با پرچم لیبریا حرکت می‌کردند فردی به نام جورج گلازوگلو که اسمش در چند جای دیگه هم به عنوان یکی از کسانی که در حمل سوخت از ایران کار می‌کنه مطرح شده. محموله این کشتی‌ها که گفته شده بین 1 تا 1.5 میلیون بشکه بنزین بوده، قرار بوده که به ونزوئلا برسه. ایران این موضوع رو تکذیب کرده، ولی سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته ایران به ونزوئلا مواد سوختی میرسونه. اگه یادتون باشه همین 1 ماه پیش هم چند تا نفتکش از ایران به ونزوئلا رفتن. آمریکا میگه این نفتکش‌ها بدون استفاده از نیروی نظامی به جای ونزوئلا حالا به سمت بندر هیوستن در حرکتن. مهدی مصلحی، کارشناس بازار نفت از لندن با ماست. آقای مصلحی، میخوام این ازتون بپرسم که آنچه که خبرگزاری ها دارن منتشر میکنن به نظر میاد که با توافق صورت گرفته، یعنی اینطوری نبوده که مثلا نیروهای نظامی آمریکا وارد این کشتی ها بشن. خود مالک یونانی توافق کرده، حالا با توافق، با تطمیع، با تشویق، با تهدید، که این کشتی ها رو دست مقامات آمریکایی بده. حالا چقدر ایران باید نگران این باشه که این خطر براش وجود داره که در آبهای بین‌المللی کشتی‌های ایران با پرچم ایران یا با یک پرچم دیگری در حال حرکت باشن و مقامات آمریکایی بیان و این کشتی‌ها رو توقیف کنن؟ با درود به شما و بینندگان عزیزتون. ببینید، ابتدا توضیح بدم که ایران
10 تا انتخاب نداشتش تا به حال، لااقل فقط 2 تا انتخاب بود. یکی اینکه نفتش رو به چین بده و یکی هم به ونزوئلا. خب چین میگرفت و با قیمت بسیار پایین و به ازاش کالای چینی بسیار نامرغوب و خدمات چینی میداد. انتخاب دیگه ایران بودش که از طریق ونزوئلا بده و به ازاش حالا دفعات قبلی طلا گرفته یا هر کالای دیگه ای رو که از ونزوئلا میتونسته به ایران میداده. ولی به این ترتیب این نفت رو تا اونجایی که من مطلع هستم به صورت FOB به ونزوئلا فروخته بوده، یعنی دیگه پولش رو ونزوئلا با حالا پول داده یا هر چی دیگه، نفت دیگه متعلق به ونزوئلا بوده و در این مسیر بوده. حالا وقتی که این مسیر قطع میشه، یعنی اگر امریکا چشش رو میبست روی این قضیه، خب این میتونست ادامه داشته باشه، باز هم همون 2 راه رو برای ایران میموند. ولی به این ترتیب میشه گفت که یک راه برای ایران تقریبا مسدود شد، یعنی راه ونزوئلا پاسخگو نیست و هرچند که نفت رو به هر حال با هر چی معامله شد به صورت FOB، ولی دیگه این نفت به مقصد نرسیده و این میشه گفتش که به این مکانیزم تعطیل شده برای ایران. ممنونم از شما. مهدی مصطفی، کارشناس بازار نفت از لندن با ما. خبری بهتون بدم دقایق پیش به دست ما رسید. وزارت خارجه امارات متحده عربی کاردار جمهوری اسلامی ایران رو در ابوظبی احضار کرده. این اقدام در اعتراض به سخنان حسن روحانی در رابطه با عادی‌سازی روابط امارات با اسرائیل انجام شده. در خبری دیگر وزارت امور خارجه روسیه اعلام کرده سرگئی لاوروف وزیر امور خارجه روسیه امروز یکشنبه با مایک پومپئو وزیر امور خارجه آمریکا در یک مکالمه تلفنی درباره نشست پیشنهادی روسیه برای بحث درباره ایران گفتگو کردند. ولادیمیر پوتین پیش از رأیگیری سازمان ملل برای تمدید تحریمات تسلیحاتی ایران پیشنهاد کرده بود که نشستی مجازی بین کشورهای 5+1 برگزار بشه. هدف از این نشست جلوگیری از ادامه تنش با ایران عنوان شده بود. سخنگوی هلال احمر ایران گفته حدود 2 میلیون دوز واکسن آنفولانزا به کشور وارد شده. محمد نصیری گفته پیشتر قرار بود 1 میلیون دوز وارد بشه، اما حالا 2 برابر اون وارد شده و در ماه شهریور توزیع اون شروع میشه. اما نگرانی اصلی الان برای کرونا است. رئیس انستیتوی پاستور گفته مطمئن نیستیم کرونا واکسنی داشته باشه، چون کسانی که به بیماری مبتلا میشن ابتلا مجدد هم داشتن و مشخص نیست اگر واکسنی هم ساخته بشه تا چه مدتی برای فرد پیشگیری و مسئولیت به همراه بیاره. همزمان سیمان لاری سخنگوی وزارت بهداشت ایران در مورد آگهی‌های پیش‌فروش و فروش واکسن و داروی کرونا در بعضی وبسایت‌های ایرانی هشدار داده و خواستار برخورد نیروی انتظامی شده. خانم لاری در واکنش به انتشار آگهی فروش واکسن کرونا گفته بود تا حالا هیچ واکسن یا دارویی در مورد تایید سازمان بهداشت جهانی قرار نگرفته و ادعای فروش یا پیش‌فروش واکسن یا داروی کرونا مورد تایید نیست. دقایق پیش هم صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران از دستگیری فردی که اقدام به آگهی برای پیش‌فروش واکسن کووید 19 در سایت دیوار کرده بود خبر داد. عذرخواهی میکنم، به واسطه سرگرمی و به شکل آزمایشی یک آگهی در فضای مجازی گذاشتم. دکتر آرش علایی از لس آنجلس با ماست. آقای علایی، از کجا نشأت میگیره که چنین واکسن هایی رو میان پیش فروش میکنن در حالی که حالا بجز مورد روسیه واکسن های دیگری هنوز به نظر نمیاد که به مرحله رسیده باشن که قابل استفاده عمومی باشن؟ ببینید هنوز هیچ واکسنی به مرحله استفاده عمومی نرسیده. حتی اون واکسن روسی هم در همین موضوعه، یعنی داره روش تحقیقات میشه، ولی اونجایی میره به بازار سیاه و افرادی که سودجوان که شفاف سازی و اعلام این که مردم از کجا باید واکسن بگیرن، چطور باید بگیرن. هنوز این واکسن نیامده، اگه در آینده بیاد چه برنامه‌ای هست. یعنی به نظر میرسه که وزارت بهداشت نسبت به این موضوع مانند داروهایی هم که داروی قطعی درمان نبود ولی ما شنیدیم و دیدیم که در بازار آزاد تهران خرید و فروش میشد، عقبه. به جای اینکه فعالتر باشه و از الان به بدنه عمومی جامعه اعلام کنه که واکسن نیست، ولی اگر واکسن 6 ماه دیگه 1 سال دیگه بیاد، مکانیزم توزیعش چگونه خواهد بود و از چه طریقی افراد باید خودشان مستقیم پول بدن یا بیمه ها میپردازه یا واکسن رایگان مورد قبول مورد دسترس قرار میگیره، هنوز این برنامه ها نیست و به خاطر همینه که سودجوها میتونن از این فاصله استفاده بکنن. آخه هنوز که واکسنی همونطور که شما گفتید تولید نشده به شکلی که به مصرف عمومی برسه، ولی در مورد همین موردی که گفتید همه خانم لاری گفته بود که هنوز واکسنی نیست و این تبلیغاتی که هست در واقع تبلیغات دروغینه.
درسته هیچ واکسنی نیست، ولی میدانیم با توجه به خبرهای خوبی که از کشورهای مختلف، آزمایشگاه‌های مختلف، کمپانی‌های مختلفی میاد، در آینده نچندان دوری واکسن به بازار میاد. ولی اگر دولت ایران، اگر وزارت بهداشت برنامه‌ریزی نکنه، اون جایی که واکسن به بازار میاد تا اینکه بخواد وزارت بهداشت هماهنگی‌های لازم انجام بده، با سودجوها از این فاصله استفاده میکنن. چون دو تا موضوع است: یک، قاچاق واکسن یا دارو، دو، داروها و واکسن‌های بی‌کیفیت. هر دوتاش مسئله میشه. یعنی فرض بفرمایید اگر در کشورهای همجوار در چند ماه آینده واکسنی تولید بشه و وارد اون کشورها بشه، اون موقع شروع میشه قاچاق باعث نرخ بالای واکسن و دسترسی عمومی نمیشه بشه. و از طرف دیگر اگر 2 مرتبه این واکسن ها بیاد و سودجوها بخوان مثل همون داروهای رمدسویری که در ایران تولید میشد و تقلبی بود، از این فاصله باز استفاده میکنم. به این خاطره که باید از الان برنامه داشته باشه وزارت بهداشت برای 1 سال آینده، نه برای 1 هفته آینده. ممنونم از شما دکتر آرش علایی از لس آنجلس با ما. مجلس شورای اسلامی از یک نماینده و 3 خبرنگار شکایت کرده چون گفته بودن قالیباف به نمایندگان مجلس برای جلوگیری از تحقیق و تفحص از شهرداری تهران 65 میلیارد رشوه داده. آیا محمد باقر قالیباف رئیس مجلس فعلی و شهردار سابق به دنبال پاک کردن رد پای خودش در شهرداریه؟ همسر قالیباف کجای داستان اتهام فساد شهرداری تهران قرار داره؟ رابطه خیریه امام رضا با همسر قالیباف چیه؟ امشب همه اینها رو میبریم زیر ذره. سال 1362 محمد باقر قالیباف 22 ساله با دختر همسایه‌شون زهرا مشیر که همسنش بود ازدواج میکنه. اما نام این خانم با اتهام فساد در شهرداری تهران سر زبون ها افتاد. موضوع برمیگرده به مؤسسه خیریه‌ای به نام مؤسسه خیریه متوسلین به امام رضا که کمیسیون نظارت شورای شهر تهران میگه تخلفات مالی داشته. سر انتخابات مجلس این تخلفات به شورای نگهبان هم گزارش شد. بفرمایید در طول 12 سالی که در شهرداری تهران توفیق خدمت ما داریم، کدوم پرونده فساد در شهرداری تهران پیدا شده؟ یک مورد نداریم. این خیریه امام رضا متعلق به همین خانم زهرا سادات مشیره. یه نگاهی بندازیم به چند تا از اعضای هیئت امنای فعلی این خیریه تا بعد ببینیم قضیه اتهام تخلف چیه. اول از خود رئیس مؤسسه شروع کنیم. خانم مشیر در حال حاضر رئیس یک دانشکده علوم انسانی دانشگاه آزاده، عضو هیئت مدیره شرکت پیام سلامت پاسارگاد و رئیس هیئت مدیره مؤسسه راهنمای سعادت خانواده هم هست. سال 93 که قالیباف شهردار تهران بود، ریاست شورای راهبردی زنان شهرداری تهران و مشاور شهردار در امور زنان هم بود. بله الحمدلله. خب این لطف خداوند بوده. ایشون همسر من هستن و شاید یکی از علتهایی که ابتداً انتخاب ایشون بر بنده بود این بود که بیشتر با دیدگاه‌های ایشون آشنا بودم. این اسامی که الان میبینید یکی از یکی جالب ترن. مثلا فرهاد یعقوبی قزوینی زمان ریاست قالیباف معاون هماهنگی نیروی انتظامی بود، یا عباس ایروانی که بازرس این مؤسسه است. حالا عباس ایروانی کیه؟ مدیر هلدینگ اعزام که شامل 12 کارخانه قطعه‌سازیه. این شرکت‌ها طی سالهای گذشته عملاً توسط فقط چند شخص محدود اداره شدند. اشخاصی که در دوره‌های مختلف بین شرکت‌ها رفت و آمد داشتند. یک شبکه عظیم که بخشش رو اینجا روی دیوار می‌بینید. و تازه شبکه عباس ایروانی به اینجا ختم نمیشه. عباس ایروانی الان متهم ردیف 1 پرونده قاچاق قطعات خودرو هم هست. آقای ایروانی اونطور که خودش میگه از دوستان پروفسور سمیعی هم هست. خیرین زیادی جمع شدن. خوشبختانه شهرداری تهران هم واقعا باید گفت که نهایت محبت رو و همکاری رو انجام دادن. بله. و خب شخص شهردارم واقعا بی نهایت بدون هیچ نوع کوتاهی از دقیقه‌ای که برنامه ریزی شد ایشون به عنوان شهروند همیشه گفتن من نه به عنوان شهردار و به عنوان شهروند میخوام مثل دیگران خدمتگزار باشم. تو این ویدیو که دیدید پروفسور سمیعی در مورد همین جمعیت خیریه امام رضا صحبت میکرد و ساخت بیمارستان مغز و اعصاب. حالا زمین این بیمارستان خودش از موارد تخلف شهرداری تهرانه. داستان اینه که شهرداری تهران یه زمین به مساحت حدود 50,000 متر مربع
داده به خیریه امام رضا. زمین رو متری فقط 149,000 تومان حساب کردن. شهرداری میگه این زمین رو دادن تا با نظارت سمیعی توش بیمارستان مغز و اعصاب بسازن، اما بعضی میگن قالیباف و همسرش پشت نام پروفسور سمیعی پنهان شدن. در کشور عزیزمون ایران قرار داره و جالبتر این که نه توسط دولت بلکه به همت یک مؤسسه خیریه به نام متوسلین به امام رضا علیه السلام در تهران در حال ساخته شد. بریم سراغ یکی دو تا دیگه از اعضای هیئت امنا. محمد حسین رضایی. حسن روحانی این آقای رضایی رو به عنوان معاون خودش در امور نماز انتخاب کرده. دست کم در هیئت مدیره 6 مؤسسه دیگه از جمله خیریه مهرآوران مانا و خیریه محبین راه ائمه اطهار هم حضور داره. در کنار محسن رفیق دوست عضو هیئت مدیره مؤسسه صیانت نهاد خانواده هم بوده. محسن رفیق دوست برادر مرتضی رفیق دوسته که برای اختلاس معروف 123 میلیاردی از بانک صادرات به حبس ابد محکوم شده بود که البته حبس ابدش بعداً شد 8 سال و 6 ماه. متهم اول اون پرونده فاضل خداداد اما اعدام شد. حضور صادق خرازی هم توی این هیئت جالبه که اتفاقاً در جبهه مخالف قالیباف و در واقع اصلاح طلب محسوب میشه. یا خیریه‌های دیگه‌ای که اعضای شورا نزدیکان اعضای شورا هستن میایم ملک مترو رو میدیم، ملک نمیدونم چی رو میدیم. اگه شهرداری پول نداره بره مترو بسازه، پس این بحث و بخشش‌ها چیه؟ اگر پول داره خب چرا تعهدات شده اتوبوسرانی و غیره و غیره هی میگه دولت پول بده دولت پول بده. خب چرا تعهدات چه عمل نمی‌کنه؟ 70 میلیارد تومان جناب آقای رئیسی ها فرمودن که برای این خیریه خرج شده. اما خیریه امام رضا چرا رفت زیر ذره‌بین؟ اینها مواردی هستند که توی پرونده تخلفات ذکر شده. 1. واگذاری 3 قطعه زمین بزرگ با قیمت خیلی پایین از طرف شهرداری به این خیریه. 2. یکی از اتهامات شهرداری قالیباف پرداخت‌های میلیاردی به مؤسسه همسرشه. این پرداخت با توجه به اسناد شهرداری 60 میلیارد تومان و طبق روایت‌های دیگری 250 میلیارد تومانه. رسالتی دیگر در راه است. شهرداری تهران. قضیه قالیباف و همسرش و خیریه امام رضا اینجا تموم نمیشه و به مؤسسه شمس الشموس هم کشیده شده. در واقع شمس الشموس در ازای پرداخت عوارض باغ برره، واقعا اسمش همینه، بنیاد مستضعفان از شهرداری 2 تا ملک و اجازه تراکم سازی گرفته. حالا اسم چه کسی در هیئت مؤسسان شمس الشموسه؟ الیاس قالیباف، فرزند زهرا مشیر و باقر قالیباف. یک مفسد فقط خودش مفسد باقی نمیمونه، دیگران را هم به دلایل مختلفی به فساد سوق می‌دهند. حالا با شبکه‌های هزارتویی روبرو هستیم که افراد زیادی رو به هم وصل می‌کنه. از مقامات حکومتی بگیرید تا افراد معمولی. شبکه‌های هزارتویی که مثل بازی مارپیچن. برای 7مین روز پیاپی مخالفان دولت بلاروس به خیابون‌ها آمدن و تظاهرات کردند. یک شنبه هفته پیش بود که الکساندر لوکاشنکو برای 6مین بار مدعی پیروزی در انتخابات ریاست جمهوری بلاروس شد. با اینکه رهبر مخالفان به لیتوانی، کشور همسایه، پناه برده، ولی مردم همچنان به تظاهرات و اعتصاب عمومی ادامه دادند. امروز حتی سفیر بلاروس در اسلواکی هم از معترضان حمایت کرده. در همین حال لوکاشنکو امروز طرفداراشو به خیابون‌ها آورده. اوژیانا تولنووا دقایق پیش از محل تظاهرات مخالفان دولت از خواسته‌های معترضان به ما چنین گفت: ما اومدیم اینجا و در مرکز مینسک تجمع کردیم. موضعمون اینه که علیه لوکاشنکو هستیم. ما خواستار انتخابات سالم و آزادی زندانیان سیاسی و خواستار توقف خشونت در مینسک هستیم. و این تجمع نشون میده که تعدادمون خیلی زیاده و اینکه رأی‌ها دزدیده شده. احمد بخشیده، تحلیلگر روابط بین‌الملل از مسکو با ماست. آقای بخشیده، الان که به نظر میاد که آقای پوتین هم ممکن هست از آقای لوکاشنکو حمایت بکنه، به نظر شما آینده این اعتراضات به کجا میرسه؟ البته دنبال گفتگوی تلفنی که روز گذشته به ابتکار آقای لوکاشنکو انجام شد با آقای پوتین، بعد از اون امروز آقای لوکاشنکو مطرح کردن که روسیه اعلام کرده که اگر درخواستی از سمت بلاروس برای کمک نظامی انجام بشه روسیه حمایت میکنه. اما سرویس مطبوعاتی کرملین امروز اعلام کرد که این کمک مشروط هست و
در صورتی که تهدید نظامی از یک کشور خارجی علیه روسیه باشه این اقدام شکل میگیره که خب این موضوع پیشتر هم مطرح شده بود چند سال پیش که پایگاه نظامی دائمی در لهستان مطرح شد. اون زمان هم روسیه اعلام کرد که اگر تهدیدی برای بلاروس شکل بگیره روسیه این موضوع رو حمایت میکنه. خب از سمت دیگه ما باید به این هم توجه داشته باشیم. امروز هم آقای لوکاشنکو تو جمع طرفدارانشون هم که شما هم اعلام کردین گفتن که من بیش از 1/4 قرن هستش که در بلاروس دارم خدمت میکنم، جوانیم رو گذاشتم و کشور رو حتی به مردگان هم نمیدم. به نظر میرسه با توجه به شرایطی که وجود داره و طرحی که از سمت لهستان هم چند روز پیش مطرح شد و اعلام کردن که با کمک روسیه میتونه این انجام بشه، مبنی بر اینکه عدم استفاده از زور از سمت دولت آقای لوکاشنکو شکل بگیره، آزادی بازداشت شدگان و اینکه یک گفتگویی میان دولت و معترضان انجام بشه، به نظر میرسه که در آینده پیش رو این اتفاق حالا هم از سمت روسیه دنبال بشه و هم از سمت کشورهای همسایه بلاروس. و اگر روسیه احساس بکنه که کشورهای غربی ناتو و آمریکا میخوان ورود بکنن به بلاروس و پروژه شبیه اوکراین انجام بشه، طبیعتاً خب مواضع خیلی جدی‌تری رو اتخاذ میکنه. احمد بخشیده، تحلیلگر روابط بین‌الملل از مسکو، ممنونم از شما. امروز سالگرد مرگ اسطوره موسیقی راکن روله که خیلی از ماها آهنگاشو شنیدیم و البته تاثیر زیادی هم روی موسیقی عامه‌پسند و سرگرمی در رسانه ها گذاشته. الویس پریسلی. اولین ترانه موفقش همه چی خوبه رو توی 19 سالگی ضبط کرد و وقتی از رادیوی محلی ممفیس پخش شد حسابی مشهور شد. اولین آلبومش رو 2 سال بعد بیرون داد و همون وقت اولین تور کنسرتاش رو در آمریکا برگزار کرد. با فیلم مرا با لطافت دوست بدار که احتمالاً خیلی ها از کارهاش با این کارش آشنا هستند به اوج شهرت رسید. Love me tender, love me dear, tell me you are. در دهه 60 میلادی الویس پریسلی در اوج شهرتش بود. سال 1973 کنسرتش از ماهواره پخش شد و در سراسر جهان 1 تا 1.5 میلیارد نفر تماشاش کردند. یعنی اون موقع از هر 4 نفر 1 نفر تو کره زمین این رو تماشا کرد. اعتیادش به مواد مخدر باعث شد که کنسرتاش یکی بعد از دیگری لغو بشن و بالاخره 16 اوت 1977 در 42 سالگی جونش رو از دست داد. این همه سال از مرگ سلطان گذشته ولی هنوز محبوبه. پریسا فرهادی خبرنگار ما از لس آنجلس با ماست. پریسا، میدونم که همیشه این موقعای سال در سراسر آمریکا، در سراسر جهان، به خصوص اونجا در لس آنجلس مراسمی برای یادبود آقای الویس پریسلی برگزار میشه. امسال با توجه به این شرایط کرونا این مراسم چطور بوده؟ درسته فرداد، هر ساله در روز 16 اوت مراسم‌های زیادی مثل نمایشگاه‌هایی با تمرکز بر زندگی الویس برای یادبود الویس پریسلی برگزار می‌شد و هواداران سلطان راکن رول برای زنده نگه داشتن یاد خاطره اون به دیدار خانه محبوب او گریسلند می‌رفتند و اینجا در بولوار هالیوود جمع می‌شدند. اما امسال به دلیل شیوع ویروس کرونا و رعایت فاصله اجتماعی مراسم خاصی برگزار نشده، حداقل در لس آنجلس. ولی من می‌خوام از این فرصت کوتاه استفاده کنم و یک سری از خصوصیات اخلاقی الویس پریسلی که شاید برای دوستدارانش جالب باشه رو بگم اینجا در کنار ستاره او در بولوار مشهور هالیوود. هنرمندان مشهوری مانند الویس همیشه بدل دارن، ولی الویس پریسلی در زمان حیاتش 170 بدل و حالا بعد از مرگش بیش از 250,000 بدل در سراسر جهان داره. همینجا در بولوار هالیوود بسیاری از هواداران الویس با شکل و شمایلی درست مثل او همیشه قدم می‌زدند، اما الان به دلیل شیوع کرونا اینجا نیستن و اینجا خلوته. او همیشه در چکمه‌های معروفش هفت‌تیر حمله می‌کرد چون یک بار بهش حمله شده بود. موهای الویس قهوه‌ای بود اما الویس مرتب موهاشو مشکی می‌کرد، حتی موجه‌هاشو، چون طرفدار تونی کورتیس بود و موهای کورتیس سیاه بود و براق. الویس پریسلی در کلاس‌های موسیقی ناموفق بود اما به هر حال او سلطان راکن رول و در جوانی صاحب سبک و معروفیت شده. خانه معروف او
او در ممفیس تبدیل به موزه شد، اما خانه‌ای که در بیورلی هیلز در لس آنجلس داشت چندین بار به حراج گذاشته شد و در حال حاضر کسانی که پول داشته باشن میتونن این خونه رو کرایه بکنن و ازش استفاده بکنن. من فکر میکردم اگر امروز به بولوار هالیوود بیایم حتما کسانی رو با شکل و شمایل الویس میبینیم، حتی مغازه هایی که مجسمه های و پوسترهای او رو میفروشند، ولی همینطور که گفتم به خاطر کرونا اینجا کاملا خلوته و امسال متاسفانه هیچ مراسمی برای سلطان راک‌ن‌رول برگزار نشده. ممنونم از تو پریسا فرهادی از لس آنجلس. با ما تصاویری که سمت راست پریسا میدیدید مربوط به مراسم سالهای پیش بود. اما قبل از خداحافظی این رو هم بگم بهمن مفید بازیگر و خواننده ناماشنای ایران دقایق پیش از دنیا رفت. آیدین صمیمی خبر رو در صفحه اینستاگرامش منتشر کرده. مفید که متولد سال 1321 در تهران بود، کارنامه پرباری در فیلم و تئاتر ایران داره. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امروز. تا فردا، بدرود.